دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون یه مدل کباب تابه‌ای خوشمزه با یه روش دیگه درست کنم. مواد لازم: گوشت چرخ کرده، پیاز، سیب زمینی، گوجه، نمک و فلفل، زردچوبه، سماق. سیب زمینی رو پوست بکنید و به این صورت خردش کنید. پیازها رو داخل گوشت چرخ کرده رنده کنید و در آخر آبش رو بگیرید. ادویه‌های لازم رو اضافه کنید. حالا با دست خوب ورزش بدید و به همش بزنید. داخل ماهیتاب روغن بریزید و اجازه بدید تا خوب داغ بشه. مواد کباب تابه‌ای رو به اندازه دلخواهتون در بیارید و داخل ماهیتاب سرخش کنید. حالا گوجه ها رو هم حلقه حلقه کنید و اونا رو کنار کباب تابه‌ایتون سرخش کنید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.